ایستگاه قطار اولانباتار هستش. ساعت 8:22 بلیط دارم که با قطار برم به سمت مغولستان داخلی در چین که یکی از استانهای بزرگ چین به حساب میاد. یک مغولستان ما کشور داریم که همینجا به پایتختی اولانباتار و یک مغولستان هم داریم که در چین قرار گرفته، در شمال چین. و ساعت 8:22 قطار حرکت میکنه میره به سمت اون یکی مغولستان. از همینجا باید رفت به سمت سکو 1، اینجا سکو به سمت سکو 3، اینجا سکو 1، 2 و 3 باید برم اون بر. هنوز خیلی فرصت هست، ساعت 6:15 و اینطور که خانم میگفت ساعت 7:30 تازه شروع میکنم به سوار کردن. هیچکی هم نیست، بکنم فقط منم که زود اومدم. فکر کنم اینجا درجه 1 فرش قرمزم پهن کردن با بادکنک. نمیدونم درجه 1 یا تولد یا یه شخص خاصی میخواد سوار شه. هرچی هست مال من نیست. این شماره 5 فکر کنم مال من جلوتره. اینجا روی قطار نوشته اولانباتار و میره خود. تلفظش یکم سخت. خود یعنی HOHOT یه همچی چیزی. میخوام اینجور دیگه می‌نویسم HOHOT خود. مرکز استان مغولستان داخلی در چین. Thank you. اصلا قطارش بعضی واگونا چینیه، انگار این مأمور قطارم چینیه. میگه بشین تا نوبت بشه، انگار یکم زوده. خب مسافرها دارن کم کم میان و هر کسی معمولا جلوی واگن خودش وای میسته تا اینکه نوبت سوار شدن بشه و بریم سوار قطار بشیم. قطار هم ظاهرا هم مغولیه واگناش مثل این که هم علامت راهن مغولستان داره نوشته Welcome to Mongolia و هم واگن‌های چینی داره که علامت راه آهن چین رو داره و چینی هم نوشته، مثل این واگن. همین واگنی که واگن منم هست علامت ستاره کمونیسم و اینه. کم کم مسافرها دارن میان و امیدوارم که سر وقت حرکت بکنه و همکوپه‌ای خوبی داشته باشه. موقع سوار شدن شد، فعلا که تاریکه کم واگن‌ها احتمالاً روشن میشه. شماره 20. Hey. You're also in here? قطار حرکت کرد، سر ساعت هم حرکت کرد، ساعت 8:22 و اونطور که فکر میکردم با آدمای لوکال همکوپه‌ای نشدم. 3 تا همسفر دارم، 2 نفر از اتریش و 1 نفرم از استرالیا که اتفاقا کلی هم سفر کرده، 2 بارم رفته ایران زمانهای قدیم و البته کلی حرف برای گفتن داریم.
اتفاقا کوپه بغلی هم یه دختر پسر هلندی هستن که با هم گپی زدیم و داریم میریم به سمت چین. البته خیلی مونده که برسیم به سمت چین. اومدن بلیط‌ها رو کنترل کردن یه ترکیبی از چینی و مغولی هستش. بعضی از اینا چینی هستن، بعضی‌هاشون مغولی هستن که طبیعتاً با هیچ کدومشون هم نمیشه صحبت کرد. انگلیسی هم بلد نیستن، به حرفی هم برای گفتن هم. ببینید چی میشه دیگه. یه دوری هم میزنن بعداً ببینم مثلا رستورانی، کافه چیزی داره تو این قطار یا نه. اونجوری حداقل میشه نشست، یه نوشیدنی خورد و با کسای دیگه هم آشنا شد. Here a restaurant, no? No. White car. Oh, that's Go to Peter. So, okay. No restaurant here. No here. No. Okay. میگه رستوران هم نداره، برو بگی بخواد. کاملا مشخص. البته یک مثل قطار روسی سماور داره اونجا که میشه آب جوش کرد و اینجا غذا خورد. خوشبختانه چند تا سوپ خریدم که میشه آب جوش ریخت و شام خورد. تو قطار معمولا سماور هست که این رفیقمون هم لخ کرده، هنوز خیلی گرمشه. خوشبختانه سماور آب جوش هست که میشه سوپ درست کرد. بالاخره بعد از 25 ساعت با قطار رسیدم به شهر هوخوت. قطار داره که همچنان نگه می‌داره و باید پیاده بشیم و برم ببینم هتل چجوری میشه پیدا کرد. ساعت 9 رسیدیم به یک ایستگاه قطار بسیار تر و تمیز و مرتب و نو هم به نظر میاد، یا اینکه خیلی خوب نگهش داشتن. هوا هم بسیار خوبه، سرد نیست، گرمه و برم ببینم که چطور میشه هتل رو پیدا کرد و این چالش زبان چجوری میشه حلش کرد. Ja, bitte. Schauen wir. How much? 8. درباره یه تاکسی شدم و امیدوارم فهمیده باشه که کجا داره میره. یه جا پیاده هم کرد، نمیدونم اصلا همینجاست یا نه. امیدوارم همین هتل باشه. اسمش که اصلا روز رزرو هم معلوم نیست چیه. بریم ببینیم اینه یا نه. خب اتاق گرفتم، ردیف شد، بالاخره هتل درستی اومدم و میرم که اسبابا رو بذارم تو اتاق. اتاق باحالیه.
من چیزی که واقعا تحت تاثیر قرار گرفتم این حساب کنید توی مغولستان چین هست و خیلی تر و تمیز و مرتب و نو و مدرن. واقعا چنین توقعی نداشتم. فکر می‌کردم شاید شانگهای مثلا پکن شهرهای بزرگ اینجوری باشن، ولی اینجا رو چنین توقعی نداشتم. واقعا عالیه. دستشویی، میدونم یه حمام تر و تمیز نقلی، واقعا زیباست، واقعا تر و تمیز و خوبه. صبح بخیر. بعد از یک خواب بسیار دلچسب و عمیق از خواب بیدار شدم و دارم ابتدا میرم دنبال سیم کارت و اینترنت که ببینم این داستان رو چطور میتونم حل بکنم. هیچی ندارم، نه اینترنت دارم نه سیم کارت دارم و هیچ کدوم از اپلیکیشن ها هم روی تلفنم کار نمیکنه، حتی با وای فای هتل و احتیاج به وی پی ان و اینجور داستانا دارم. برم ببینم اینو چطور میتونم حل کنم و بعدم یه دوری میزنم توی شهر هدهد که یک روز بیشتر وقت نداره. Okay. Thank you very much. Okay. I'm gonna ask. Okay. 谢谢。哎，姐，这儿能买手机不？智能手机。师傅，你送他到那个新城宾馆对面的那个移动营业厅。送他。Thank you very much. Goodbye. 谢谢。Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Bye bye. دیگه عجب تجربه بی‌نظیری بودین. من اشتباهی رفتم تو داروخونه، فکر می‌کردم اینجا پاساژه و این کارمند داروخونه، این دختر خانم اومد اون همه معطل شد تا پیدا بکنه، آدرس رو پیدا بکنه و بعد منو برد توی مغازه و صحبت کرد. به اون خانم گفتن که اینجا سیم کارت نمیفروشن، گوشی هم نمیفروشن و یه آدرس دیگه ای داد. من آورد گوشه خیابون و کلی وایساد تا تاکسی اومد برام، به تاکسی گرفت. نیها 你好， نیها 这是啥了？ آه 啥了那是？啥了？ سلام 啥东西了？ کامera. بعد درام تاکسی گرفت و الان با این آقای راننده داریم میریم به سمت جایی که ظاهرا میشم سیم کارت هم تلفن خرید. اینجا ظاهرا یه مغازه تلفن فروشی هست که گفتش از اینجا میشه سیم کارت هم گرفت. حالا نمیدونم واقعا داستان چجوریه دیگه. امیدوارم راه بیفته اینترنت. 现在是中文的，然后咋用了？搜索引擎在 You can try to switch it on if it works, and then later, I remember it was like 3D free. اوه بالاخره قسمتی از این داستان تموم شد. سیم کارت پیدا کردم و دمشون گرم، واقعا تجربه خوبی داشتم تا الان باهاشون. خیلی کمک کردن و زنگ زدن. یه شخصی با هم صحبت کردیم، خانومی هم که اینجا بود کلی زحمت کشید، صحبت کرد و
یه VPN پیدا کردم وصل کردم ولی نیم ساعت بیشتر نشد. میخواستم پرداخت بکنم، خلاصه میرفت روی یه چیزی که اینجا بلاک بود و کلن نشد این کار انجام بده. ما را دوربین یکم کج میگیرم، اینقدر تو خیابون دوربین هست که میترسم این رو بیان گیر بدن که برای چی داری فیلم میگیری. خلاصه تا یه حدی ردیف شد. پیغام دادم به بروبکس که آقا ما سالمیم اینجاییم و یه چیزی حدود 4 ساعت درگیر بودم. حالا دارم یه دوری بزنم ببینم یه چیزی گیرم میاد بخورم یا ببینم چه کار میشه کرد. خیلی درگیر این داستان بوده. اقلیتی در مغولستان چین زندگی میکنن به نام هوی که مسلمان هستن. البته در سراسر چین هستن ولی خب خیلی هاشون اینجان و جمعیتی حدود 10 میلیون نفر دارن. اقلیتن تازه و از این جمعیت حدود 200,000 نفرشون هم خارج چین زندگی میکنن و تاریخ جالبی دارن. در قسمتی از شهر هولکود مسجدی هستش، مسجد جامع هولکود که در حقیقت در سال 1693 میلادی درست شده با معماری چینی و المان‌های عربی و همچنین ایرانی. با هم دیگه میریم داخل مسجد یه نگاهی بکنیم و بعد بیشتر توضیح میدم. Sirme. Aha. En ke apa teh? Ni apa teh? Aha. ده؟ Nika. اوکی. چی؟ سلام علیکم. اونجا باید رفت وضو گرفت دیگه، میریم وضو میگیریم میریم تو دیگه. سلام علیکم. سلام اینجا داخل مثل حمام ماننده دیگه باید طهارت بگیری و اون نمازدستگاه پایین رو بشوری. واقعا عالیه، ندیده بودم اینجوری که بیام دیگه. 各位自己的啊，之前我们先解答一个后悔。然后大家首先要知道，我们经常讲。Allahu Akbar, Allahu Akbar. وارد شدم و درگیر نماز جماعت و رفتم توی وضوخونه و خلاصه وضو گرفتم و گفتن که بفرما صلات نماز بخون و جالب بود برام، تجربه جالبی بود، هرچند که به نظر من غلط قلوت میخوندن ولی جالب بود، تجربه جالبی بود. اینجا چندین قرنه که هستش و مسجد جامع مردمان هوی هست اینجا و یکی از جالبی های این معماری این هستش که یعنی این مسجد خیلی جالبه، نقاشی داره توش، نقاشی های مذهبی هم نیستش، نقاشی های کوه و دریاچه و طبیعت هستش و البته حیوان نمیبینم ولی بیشتر طبیعت هست، درخت هست، گل هست، کوه هست، کوهستان هست و همه اینا رو میشه دید و بسیار جالب هستش. این قوم اصل و نسبشون برمیگرده، اینطور که میگن برمیگرده به آسیای میانه، ایران قدیم و حتی خاورمیانه و کشورهای عربی و در حقیقت اسلام از طریق جاده ابریشم به این ور آورده شده و خیلی از اینها بازرگانانی بودن که به اینجا اومدن و
موندگار شدن و خب در طی تاریخ هم بالاخره وصلت کردن با اهالی اینجا و چهره‌هاشون تبدیل شده، نزدیک شده به چینی‌ها. ولی میشه کمی تغییر رو دید در چهره‌هاشون، با اینکه خیلی شبیه چینی‌ها هستن ولی به نظر من میشه کمی تغییر رو تو چهره‌هاشون دید. البته تو این منطقه اویگورها هم زندگی میکنن، اویگورها که متعلق به نزدیک به آسیای میانه و چهره‌های اونها هم کاملا مشخص هست. مردان صورتشون بیشتر مو داره و چشاشون کمتر کشیده شده به نظر من. جالب اینجاست که کلمه هوی از خیلی قدیم وجود داشته، ولی موقعی که در سال 1949 میلادی جمهوری خلق چین درست شد، به یکی از 10 قوم اقلیت در چین به اونها گفتن هوی، هرچند که قدمت هوی برمیگرده به زمان کوبلای خان که در اون زمان کوبلای خان مسیحیان، مسلمانان و یهودیان رو هوی هوی میگفته و حتی فرمانی هم داده بوده که اینا دیگه اجازه ندارن در حقیقت گوشت کوشر و یا حلال ذبح بکنن، به خاطر اینکه کوبلای خان میگفته چطور اینا غذای ما رو نمیخورن و داره داستانهای تاریخی خودش. در کل قدمت کلمه هوی یا هوی هوی به قرنها قبل برمیگرده و قدمت طولانی داره. جالبه در همون حینی که نمازگزاران در حال عبادت بودند و نماز میخوندن و من هم از اونها در حقیقت پیروی میکردم، به خیلی از مسائل فکر میکردم، به خیلی از مسائل. حتی رفتم دوران 4 دبستان که یه روز ما رو بردن مسجد نماز بخونیم و من تنها کسی بودم که بلد نبودم و خلاصه داستانهای خودشو داشت و بعد بابامو خواستن و بهش گفتن که بچه تنها کسیه که نماز بلد نیست و بعدش نماز یاد بدی. در اهواز بودیم اون موقع، تا اینکه اسلام اینور اومده و از خیلی چیزاش کاسته شده و قرآن و غلط غلوط میخونن، تلفظشو نمیتونن درست بگن و حتی نمازی هم که انجام میدن درست نیست. و تا اینکه این خشونت اسلام در بین اینها چقدر قوی هستش، آیا هست، آیا به طور مثال در مورد جهاد و قصاص چیزی میدونن، آیا عمل میکنن. ولی موضوعی که هست، مسلمان ها در اینجا در اقلیت هستند و نمیدونم، نظر شخصی آره قضاوت نمیخوام بکنم، ولی چیزی که از وقتی شاید در اقلیت باشی خیلی به اون داستانهای خشونت آمیز دین هم نپردازی. یه چیزی مثل همون آیه های مکی و مدنی میمونه که آیه های مکی خیلی ریلکس و آروم هست، ولی آیه های مدنی وقتی که محمد پیامبر اسلام هجرت میکنه به مدینه، از اون موقع به بعد آیه ها کمی خشونت آمیز میشه و قصاص میاد، جهاد میاد و از اینجور داستانا. منظور اینه که تو اون لحظه، تو همین 45 دقیقه 1 ساعتی که اونجا بودم، به خیلی از مسائل فکر کردم. گفتم از 4 دبستان تا آیه های قرآن و مسائل تاریخی و برام بسیار جالب هستش. بدون هیچ تحقیقی اومدم اینجا و بدون شک وقتی از اینجا برگردم بیشتر در مورد اینها خواهم خوند و خیلی علاقه‌مندم که نمیدونم شاید یه روزی دوباره برگردم و بیشتر در مورد اینها تحقیق بکنم و بخونم و یک مستند درست حسابی در مورد اینها بسازم. همچنین داشتم به این فکر میکردم اینقدر که من در مورد مساجد و دین مستند درست کردم، جمهوری اسلامی و شبکه 1 و 2 و 3 درست نکرده. بریم یه دوری بزنیم توی شهر هوکوت. در کنار محله مسلمونا نزدیک همین مسجد یک خیابونی هست که خیابون خوراکی هستش، پر هست از خوراکی‌های مختلف که هم خود غیر مسلمونا هستن اینطور که به نظر میاد، هم خود مسلمونا، البته اونا در اقلیت هستن. همه چی اینجا پیدا میشه، لامصب همه چی هست، از کباب گرفته و رو منقل تا اردک و مرغابی و مرغ و
اسب و همه چیز اینجا پیدا میشه. حسابی هم شلوغ هستش. خیابون خوراکی، میوه، سبزیجات و یه لحظه اومدم بگم که شبیه محله چینیاست و یادم افتاد که حتما تو چین هستن. همه چی اینجا. نگاه کنید مثلا اینجا مرغ، پای مرغ، لوبیات، آجیل، همه چی هست. خشکبار هست اینجا و اینطور که دیدم تو محله مسلمونا ظاهرا مسلمونا بیشتر این خشکبار رو میفروشن و یه جورایی یاد آسیای میانه و ازبکستان و تاجیکستان افتاده. تا الان هم هیچ کس دیگه ای ندیدم که خارجی باشه. البته بهتر بگم کسی ندیدم که چشاش مثل اینا نباشه، چون احتمال داره که خیلی از کشور اطراف اومده باشن یا حتی همین مغولستان. خیابون باحالیه، با هم دیگه دوری بزنیم اینجا ببینیم چه خبره. البته خیلی نمیشه با افراد صحبت کرد. من خیلی علاقه‌مندم صحبت بکنم با افراد، ببینم چی هست چی نیست. یک نیها فقط من یاد گرفتم با یه شیشی، اگه درست تلفظ بکنم، یعنی سلام نیها، اون که میشه شیشی، یعنی ممنون. این هم خانم‌های معجبه رو میتونیم ببینیم که از همین اقلیت هویی هستن. خب طبیعتا اینا هم که از این نوع کلاه میذارن مسلمونن، پس اینجا میشه خیلی از مسلمونا رو دید. همینایی که کباب درست میکنن ظاهرا مسلمونن، همینایی که از این کلاه گذاشتن و خانم‌های محجبه طبیعتا. نیا 我也土包子，我也没去过。 خیابون باحالی هستش، رنگ و با رنگ. حالا به چه مناسبتیه نمیدونم، یا شاید هم همیشه اینجوریه، واقعا نمیدونم چرا، ولی هرچی از حال و هوای باحالی داره. وسط هفته، آخر هفته هم نیست و چینی ها هم که خوراکشون غذاست، غذا و حلهوله و خوردنی، همه چی هست اینجا، بستنی و همه چی. 刚口不那么甜，就是这样的，要不一样吗？ نه واقعا فکر میکنم که اکثریت با همین اقلیت مسلمون باشه اینجا. من چون اومدنم به چین یهویی شد و موقعی که در مغولستان بودم تصمیم گرفتم بیام چین، راستش فرصت نکردم که در مورد چین مخصوصا این قسمت یکم مطالعه بکنم و میشه گفتش که برای اولین بار بدون مطالعه کردن در مورد یه منطقه اومدم به اونجا. به همین دلیل حالا اینجوریش هم میخوام تجربه بکنم که خیلی نرم تو داستان تاریخ و فرهنگ و اینا، همینجور تو خیابون راه برم ببینم که میام ببینم که چی به پستم میخوره. خیلی از این مسلمونا رو میشه دید که چهره هاشون یکم فرق داره، بیشتر شبیه قرقیزا و ازبکا هستن و اینا مثل همین آقایی که داره حرف میزنه، این کلاهی هم که سرشه بیشتر قرقیزا میدارن سرشون و یکی هم اونجا نون داره. یه موقع میبینیم آره ازبکستان دیگه تو کار نونه بعید نیست. خیلی دارم میخواد باشون صحبت کنم ولی متاسفانه نمیشه. نیا سلام علیکم. سلام علیکم. پاکستان ما؟ ها؟ پاکستان. ایران. ایران؟ ایران. خود you from here? شینجان. کاشکار. کاشکار. اویغور.不是，我想看他怎么做。他去那个老师吗？ سلام علیکم. 啊，你刚才你买的这个。 این رفیق مال سمت اویگوره، سمت کاشگر، اویگور هستش. به همین دلیل میگم چهرهشون فرق داره. اینا اویگورای کاشگر هستن که دیگه نزدیک تاجیکستان و قرقیزستان و اونجا طرفا هست. اینطور که شنیدم خیلی ها میان اینجا غذا میخورن چون میگن غذاهای مسلمونا اینجا خیلی غذاهای خوب و مرغوبی هستش و طبیعتا گوشت خوک هم نمیخورن و گوشتاشون مرغوب هستش به خاطر اینکه ذبح اسلامی میکنن و همینجوری
گوشتا رو درست نمیکنن. به همین دلیل خود چینی ها خیلی ها میان اینجا برای غذا خوردن و غذاهای مردمان هوی یا همون مسلمان های اینجا و همچنین اویغورها معروف هستش، کیفیت بهتری داره. این چی الان همه بایستانن تو صف، اینم مسلمونه. خب یه دور دیگه هم بزنیم ببینیم چی گیرمون میاد. من خوشبختانه شکمم سیره وگرنه یه چیزی امتحان میکردم. میا Hello. Hello， Hello. What is it? Cheese? 这叫奶豆腐， Tofu. 奶豆腐， Tofu. 奶豆腐。奶豆？你是哪个国家的？ Okay, give me one. Give me one. 拿一串儿。آها. گفتم شکمم سیر در جای دارم این امتحان میکنم ببینم چجوریه. فکر میکنم پنیر یا توفو باشه. چی؟ 吃吧， آها. 你吃吧。 开食品了。 Good. خیلی خوبه. پنیر کبابی با عسل. عسل هم میزنه روش، عالیه واقعا. خیلی خوشمزه.两个奶豆腐。奶皮子就是奶皮子，奶豆腐就是奶豆腐。 Very good. Very good. عجب کره خوریه این. 刷后面嘛，我给你刷一次。里边没有糖，放点啥东西？奶豆腐。 پنیر کبابی شده و عسل. برای اینکه مطمئن بشم حتی سوال میکنم حالا. 不要钱，不要了，不要了。 No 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 no. پول نمیگیره دیگه نمیخواد واقعا اصلا توقع نداشتم اینو بدادم اول من روم نمیشه واقعا 11。你不会讲中文吗？不会讲中文吗？不会讲中文吗 Country ？Chinese。 China China ایران OK 谢谢 哦，谢谢，会说话。 OK Thank you very much Thank you No money 哦谢谢 谢谢 行，慢点啊。 وای نمیگیره پول اصلا واقعا سورپرایز شدم این هنوز 48 ساعت نشده اومدم اینجا و اینقدر اینا دارن حال میدن اینقدر مهربونن واقعا حرف نداره تا الان که عالی بوده پاچه گوسفند همراه با سیرابی و کله من تازه داره اشتهام باد میشه گفتم با اینکه غذا خوردم شکمم پره چیزی میل ندارم ولی کم کم داره اشتهام باد میشه مخصوصا این کله پاچه هم که دیدم و همچنین این پنیر کبابی همراه با عسل هم که این خانم مهربون به مجانی داد واقعا این مهمون نوازی حالمو دوچندان خوب کرد عالیه واقعا چی 哪个国家的了？美国的。是不是美国的？啊？差你。
你哪个国家的了？康记。行吧，我告诉你稍等啊。داشتم راه میرفتم میگه بیا بشین اینجا، یه سیگارم داد دستم، گفت بگی بکش. و داره چینی صحبت میکنه، اصلا متوجه نمیشم چی میگم. رفت تو گفت همینجا بشین من الان میام. یار منم مجبوری یه سیگار باید بکشم دیگه، بالاخره اینجوری شاید سر یه دوستی چیزی باز بشه، بالاخره نمیشه هم خاموش کرد یا انداخت، بالاخره باید حالا نگه دارم دستم. این ظاهرا اینجوری دوستی رو شروع میکنن، یه سیگار تعارف میکنن، حتما اینجوریه. اون که پنیر بهمون داد، اینم سیگار داد. بود好抽吗？南京对，啊，南京好吃。南京cigarette。对。你不是伊斯兰吗？是朱里斯。哎呀，美国的朋友，叫什么名字了？ Yes。 尤西。尤西。این کلا کله پاچه میفروشه، یه تیکه برای من گذاشت اینجا و دعوت کرد، دمش کرد، یک دستکش هم داد که با دستکش بخورم.尤西。Good。哎呀，挑战吃拐尖啊！对，去去。没事。Okay. Thank you. I go to walk here. فکر کنم 2 روز دیگه توی خیابون راه برم دیگه، با همه اینا رفیق شدم. یکم هم چینی یاد گرفتم. بعد برم تو کار چینی، حداقل یه سری کلمات رو یاد بگیرم که بشه با اینا صحبت کرد. خیابون‌های پهنی داره این شهر. کلی هم خط عابر پیاده داره بدون چراغ قرمز که همیشه ماشینا وای میستن. واقعا عالیه. معبد داژائو که فقط معبد نیست بلکه این شهر از همین معبد شروع شده. بریم تو بعد توضیح میدم. در سال 1580 میلادی میان در اینجا یک معبدی رو میسازن و یک مجسمه بودا رو هم در اینجا قرار میدن، مانند بقیه معابد بودایی تبتی، و بعد شروع میکنن به ساختن ساختمون‌ها در اطراف این معبد و بدین ترتیب این شهر بنا گذاشته میشه. 6 سال بعدش در سال 1586 سومین دالای لاما به اینجا میاد و این معبد و این مجسمه رو تقدیس میکنه و بدین ترتیب این معبد تبدیل میشه به یکی از مهمترین معابد بودایی تبتی. این شهر بست و گسترش پیدا میکنه. در زمان آلتان خان مغول بوده و این شهر بست و گسترش پیدا میکنه و سالانه هزاران نفر زائر رو به خودش جذب میکنه، مانند امروزه که هزاران نفر به اینجا میاد، از من گردشگر گرفته تا کسانی که برای عبادت و نذر و نیاز به اینجا میاد. مجموعه هست حدود 4000 متر مربع که تشکیل شده از چندین معبد که در هر کدوم از این معابد هم چندین مجسمه بودا قرار گرفته. ظاهرا من خیلی جالبم و بقیه دارن از من فیلم برداری میکنن. نیا. و داشتم به این فکر میکردم که حداقل الان حضور ذهن ندارم که بدونم که آیا به شهر و یا روستایی رفته باشم که
بنای اون شهر و روستا بر اساس یک مکان مذهبی یا یک معبد مثل اینجا باشه. خیلی جالب هستش. اینجا هیچی نبوده و این شهر به واسطه وجود این معبد به وجود اومده. هرچه که هست معبد بسیار زیبایی هست، رنگی و بزرگ و تر و تمیز. متاسفانه از مجسمه اصلی، از بودای اصلی نمیشه فیلم برداری کرد و فقط باید بسنده بکنیم به دیدن بیرون این محوطه. با هم دیگه دوری میزنیم در معبد داژاو. در بودیسم حیوانات اسطوره‌ای زیادی وجود دارن. یک سریشون اسطوره‌ای هستن، یک سریشون واقعی هستن، مانند گاو، فیل و مثلا اژدها مثل این تندیس که تقریبا ترکیبی هست از اژدها و شیر، یه همچه حالتی. و این طرف هم میشه اژدها رو دید که اژدهای چوبی یکی از حیوانات اسطوره‌ای در حقیقت هم چینی و هم در بودیسم. اینجا هم 2 تا رد پا هست. نمیدونم این 2 تا رد پا چی هستش، ولی منو یاد یه مکانی هست نزدیک مشهد، نزدیک سبزوار، فکر کنم نزدیک نیشابور به نام قدمگاه که فکر میکنم بزرگتر از اینم باشه، که میگن که رد پای امام رضا بوده، اونجا راه رفته و رد پاش مونده و الان تبدیل شده به زیارتگاه. خلاصه هرچه که هست مکانهای مذهبی رونق زیادی داره، چه در اینجا، چه در ایران، چه در همه جای دنیا.